با عرض درود و سلام گرم به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب جا داره در این اول برنامه من هم به نوبه خودم و از طرف همه برنامه‌گذاران این تلویزیون به شما عزیزان در سراسر ایران و مخصوصا در شهر عزیز بندرعباس تسلیت عرض بکنم به همه عزیزانی که عضوی از خانواده را از دست دادن و یا در این صحنه دلخراش به هر صورت درگیر بودن. واقعا شدت این حادثه طوری بود که روی همه ایرانیان در سراسر دنیا تأثیرات بسزایی گذاشت و همه ما از این ناراحتی به شدت رنج میبریم و به همین خاطر من بلافاصله تصمیم گرفتم یک برنامه مختص این حادثه برای شما عزیزان تهیه بکنم و دلیل اون هم ضمن ابراز همدردی این بود که یکی از بهترین متخصصین این رشته را دعوت کردم که با همدیگه در رابطه با نحوه مدیریت این شرایط صحبت بکنیم. خیلی خوشبختم که دکتر مهدی میرسعیدی استاد بیماری‌های ریه و مراقبت‌های ویژه و رئیس بخش بیماری‌های ریوی دانشگاه فلوریدا را در برنامه داریم. دکتر میرسعیدی مقالات زیادی در رابطه با ریزگردها و بیماری‌های ریوی و اینجور مسائل چاپ و نشر کردن و تقریبا میتونم بگم بهترین فرد هستن که اطلاعات ساده را به بهترین نحو به شما عزیزان ارائه بدن که در این شرایط چجوری مردم ناحیه بندرعباس بتونن از خودشون مراقبت بکنن. خب دکتر میرسعیدی خیلی خوش اومدید به برنامه زنگ سلامت. اگه یک خلاصه‌ای برای بینندگان خودتون معرفی بکنید در خدمتتون هستیم. نوید جان خیلی ممنونم که دعوتم کردی برای این امر مهم توی برنامه‌تون. اول از همه مایلم تسلیت عرض کنم به تمام خانواده هایی که عزیزاشون رو از دست دادن و بیمارای با حال عمومی بد در بیمارستان های مختلف کشور به دلیل این حادثه دارن و همچنین میخوام تسلیت عرض بکنم به مردم ایران به خاطر همدردی که دارن با عزیزان میکنن چه در داخل و چه خارج از کشور. شما لطف کردید و من معرفی کردید. من دکتر مهدی میرسعیدی هستم، فوق تخصص ریه و ICU مراقبت‌های ویژه و در خدمتتون هستم. خیلی ممنونم دکتر میرسعیدی، ممنون که وقت گذاشتین. خب دکتر میرسعیدی از نظر سیاسی که همه ما یه جورای فعالیت‌هایی هم داریم، نمیخوام در این برنامه با هم بپردازیم، تحلیلگرای مختلفی به این موضوع میپردازن، هرچند که واقعا جای شرم داره که مسئولین بیخرد ما نه تنها این موضوع رو هم مثل سایر اتفاقات گذشته میخوان لاپوشونی بکنن و سرپوش بنهان، ولی وقتی آدم میبینه که رئیس جمهور کشورمون که خودشون هم یک متاسفانه پزشک هست هرچند سهمیه‌ای ولی میره بالا سر مریض و میگه هر میخنده میگه شما هیچیت نیست پاشو برو خونه، اینجا آدم واقعا نمیدونه چی بگه. اصلا قلب و احساسات پزشکی و حرفه‌ای آدم به درد میاد. از این مسائل که بگذاریم به طور خلاصه شما این موضوع را که این اتفاق به این بزرگی را که در 2 روز گذشته پیش اومده و عزیزان زیادی یا جانشون از دست دادن یا مجروح شدن و به طور کلی اگه یک مقدمه در این مورد نظرتون رو بفرمایید تا به مسائل پزشکی و نحوه مدیریت هموطنان بپردازیم. حتما. نوید جان همونجوری که میدونی روز شنبه ظهر به وقت ایران این حادثه میفته و وقتی که این حادثه اتفاق افتاد با آتش سوزی بسیار مهیب و با ایجاد دود و ذرات معلق بسیار زیاد در منطقه و یک موج انفجاری بسیار بزرگ باعث صدمه به بسیاری از افرادی که اونجا کار میکردن، کارگرهای محلی و کارگرهای غیر محلی که باید به اونا هم توجه کنیم به وجود اومد و بعد از اون گروه هایی که سعی کردن وارد منطقه بشن و کمک بکنن به خاطر شکل حراستی و بسیار بسیار انتظامی منطقه، گروه های حامی مردم و گروه های کمک توان ورود به منطقه رو ندارن. در نتیجه تمام چیزهایی که ما میتونیم الان عرض بکنیم اطلاعاتیه که بر اساس تصاویر
حرفهای مردم از داخل ایران، خبرهایی که از پزشکان و همکاران به ما رسیده، گروه‌های امدادی که دارن فعالیت میکنن هست و متاسفانه هنوز اطلاعات دولتی درستی وجود نداره. و بدون تردید در آینده هم اطلاعاتی به ماها و به مردم ایران نخواهند داد متاسفانه این مسئولین ما، چرا که تمام سیستم اینا بر مبنای دروغ و فساد و اینجور مسائل بنا نهاده شده. ولی خب خوشبختانه مردم ما نشون دادن که در طی این 2 روز از تبریز تا کردستان و تا بجنورد و تا جاهای دیگه در صف‌های طولانی برای اهدای خون و یا کمک هایی که میتونن خودشون بکنن. ولی متاسفانه همونجوری که اشاره کردین این حکومت همه محدوده را امنیتی کرده. ولی خب ما قراره به مسائل پزشکی بپردازیم و اینکه هموطنان مهدی جان در این اول برنامه اگه بفرمایید ریسک های همچین ریزگردها و گازهای شیمیایی که در هوا منتشر شده کلاً چیا هستن برای سلامتی مردم؟ خب ببین، اولین چیزی که باید همیشه در مورد این نوع حوادث در نظر بگیریم اینه که چه موادی اونجا وجود داره و چه گازها و مواد شیمیایی رو میتونه تولید بکنه. همونجوری که عرض کردم متاسفانه اطلاع رسانی شفاف در سیستم وجود نداره. در نتیجه ما دقیقا نمیدونیم که داخل کانتینرها چه موادی بودن، اما بر اساس نوع انفجار، رنگ اون و رنگ سنجی اون فضای گازی که به وجود اومد میشه احتمالاتی رو مطرح کرد. به نظر من با توجه به اینکه اون شعله‌های نارنجی رنگ با قسمت‌های زرد و گاهن قهوه‌ای توی انفجار به صورت مشخص دیده میشه، توی طیف رنگی نیترات آمونیوم وجود داره و تو مقاله‌ای که جدیداً هم در کیهان لندن چاپ کردیم همینو نوشتیم. این نوع رنگ که از شعله اولیه این دیده میشه باید جزو دسته های نیترات آمونیوم و اون انفجار بعدیش باشه. بعضی از خبرها اومدن در مورد پرکلورات سدیم صحبت کردن که به نظر من این احتمال بسیار پایین هست. نوع پرکلورات سدیم رنگ سوختی که درست میکنه یک زرد طلایی رنگ هست و رنگ نارنجی نمیتونه درست بکنه. اما ترکیبات دیگه کلورات مثل پرکلورات آمونیوم با اینکه معمولا بیرنگ هست ولی میتونه اون حالت انفجاری هم در حالتش به وجود بیاره. ترجیحاً در این لحظه به صورت قطعی نمیشه هیچ کدوم از این حالات رو 100% گفت. دکتر میسعدی، من ببخشید صحبتتون رو جسارتمون رو قطع کنم ولی به خاطر ضیق وقت یه جورایی به مسائل مهم میخوایم بپردازیم. حالا علاوه بر جدای از این که چه نوع گازی هست، این 2 تا تأثیرات میتونه روی مردم و افرادی که در اون صحنه بودن که حالا یه سری جانشون از دست دادن که رویشون شاد باشه، ولی گروهی هستن که به 2 نحو دچار آسیب شدن. یه سری‌ها که عضو قطع عضوی دارن یا شکستگی و زخمای باز دارن که این گازها مستقیما به بدنشون تاثیر میذاره، وارد میشه، و یه سری هم دچار مشکلات تنفسی میشن که به خاطر دم و بازدم در اون محدوده اون حادثه. این 2 گروه را اگه شما به طور خلاصه بگید که تأثیرات این گازها و علائم و سیمتوم هایی که این بیماران میتونن نشون بدن که کی به دکتر مراجعه بکنن و یا کلا مردم اون منطقه الان با این موضوع این گازها چجوری بایستی برخورد بکنن؟ نوید جان، بحث این که این گازها چه تأثیراتی دارن به نظر من خیلی مهمه و باید یه خورده بیشتر روش وقت بذاریم. مهمترین چیز اینه که اولا همجوری که عرض کردم دقیقاً نوع گاز اولیه رو ما نمیدونیم، اما معمولا در حین این نوع حوادث انواع اکسیدهای نیتروژن، CO و آمونیاک به خاطر سوختهایی که ناقص انجام میشه زیاده و مواد دیگه ای هم هست که به اینا ترکیبات فرار عالی میگن، در کنار اون ذرات معلق که به عنوان پارتیکل ماترها یا PM گفته میشه، اینا هم تأثیرات خودشو داره. این تأثیرات به چند صورت هست. اول به صورت اون حادثه حاد و کسایی که در معرضش به صورت اولیه قرار میگیرن.
عموماً سوختگی‌های شدید اگر از اون مرکز اصلی یا هسته اصلی آتش دور بودن میتونه به صورت اینا باشه و تنفس این گازها و حرارت باعث التهاب‌های شدید مجاری تنفسی میشه و بعضی موقع‌ها بابت این ورود گازهای داغ باعث التهاب ریه و ادم ریه میشه. این موارد اورژانس هایی هستند که باید سریع به وسیله تیم اورژانس بررسی بشه و به بیمارستان ها بخش های مراقبت ویژه کل کشور انتقال پیدا کنه. در مورد صدمات استخوانی، بافتی، گروه های جراحی، شکم حاد، ضربه های مغزی، صدمات چشمی و بخش های مختلف بدن، اینا هر کدومشون نیاز به بررسی مشخص و خاص خودشو داره. برای همین هست که به شدت ما معتقدیم که گروهی که به عنوان هسته اصلی بحران یا کمیته بحران تعیین میشه نقش اساسی اینجا داره و پیشنهادی که ما داریم اینه که باید 2 گروه مختلف برای اون کمیته بحران درست کنن. یک گروه علمی هست که از گروه‌های مختلف دانشگاهی ایران، اپیدمیولوژیست ها، متخصصین جغرافی، متخصصین هواشناسی، متخصصین سمشناسی، متخصصین شیمی، متخصصین بهداشت محیط، اینا باید به عنوان بازوی علمی باشن که تو این شرایط با چه کار انجام بشه. در مورد اینکه چه کارهایی باید اینا برای کنترل انجام بدن، من میتونم چند محور رو خدمت عرض کنم که بسیار مهمه. یک اینه که مسئولین باید چه کار بکنن. 2 اینه که مردم باید چه کار بکنن. قسمت مسئولین طبیعتاً بیشترین و مهمترین قسمت هست. اولین چیزی که تو این شرایط باید انجام میشد که امیدوارم شده باشه، هرچند میگم اطلاعاتی ما نداریم، اینه که باید اون مراکز مجهز به سنسورها و پردازشگرهای مخصوصی بشه که بتونه گازهایی که در موردش صحبت کردیم اینها رو سنجش بکنه. مقدار سنجش اون گازها هست که تعیین میکنه ما باید چه کاری برای مردم انجام بدیم. وقتی غلظت‌های اون گازها در اون منطقه زیاد باشه باید دستورالعمل‌های خاصی صادر بشه. این تنها نباید فقط توی اون محل سانحه باشه، در کل شهر باید این اتفاق بیفته و حتی در شهرهای اطراف. گروه ما با بررسی وضعیت باد و وضعیت هوایی و اقلیمی اون منطقه در دیروز و روز قبل به این نتیجه رسیدیم که بادهایی که وجود داره گازها رو به طرف شرق محل سانحه و شمال شرقی میبره. یعنی شهرهایی مثل میناب که در معرض این گازها قرار میگیرن هم باید عین هسته مرکزی سنسور داشته باشه. محلهای دیگه میخوام کلامت بازم اتفاقا یه سوال بعدیم همین بوده، همینجا بحثش رو پیش اومده. این گازها حالا بر مبنای باد میتونه تغییرات داشته باشه در حالت شرایط فعلی اون منطقه، تا چه اندازه یا فاصله میتونن به مردم آسیب وارد بکنن؟ خب این بستگی به نوع اون گاز داره. وقتی شما در مورد گازها حرف میزنید و در مورد غبار صحبت میکنید، بر اساس وزنش، بر اساس خصوصیات شیمیاییش ممکنه در همون منطقه بیشتر باشه یا اینکه در ارتفاعات بالاتر جوی قرار بگیره و بتونه در کل کشور پخش بشه. معمولاً وقتی که گرد و غبارهای با وزن بسیار پایین صحبت میکنیم، یعنی در مورد PM2.5 حرف میزنیم که در سطح مایکرون هست، اینا قدرت گسترش بسیار بالایی دارن. گازهایی که منشأ نیتراتی دارن اینا میتونن در منطقه کمتری پخش بشن. در نتیجه اینا بستگی به اون گازها مهمه. SO2 یکی دیگه از اوناست که ممکنه در منطقه محدودتری باشه. ولی در حال طبق بررسی‌های ما شهرهای مجاور در قسمت شرق و شمال شرقی محل حادثه مثل هرمز و میناب هم باید بررسی بشه. سومین چیزی که تو این مرحله مهمه اینه که جاهایی که اون معیارهای سمی بالایی داره توی سنجش‌هایی که داره میشه، توصیه شدید به تخلیه افراد اون منطقه میشه.
این یه چیز بسیار مهمیه. ما نمیتونیم از مردم بخوایم که شما نفس نکشید، ما باید اونها رو جابجا کنیم. این یکی از مسائل بسیار مهمیه که من نشیدم یه چنین کاری شده باشه. طبق برآورد عذر میخوام بازم. ببین همین امروز من کلیپ های میدیدم که حتما شما هم دیدین، افرادی که اونجا کار میکنن، راننده کامیون ها و غیره، بدون ماسک در همون محدوده اولیه انفجار، اصلا اینا بدون ماسک و بدون همه چی دارن کار میکنن، کانتینر رو جابجا میکنن. این نشون میده که اصلا مدیریت بحرانی وجود نداره. به همین خاطر من فکر میکنم از مسئولین این بحران نمیشه انتظار چندانی داشت. از مردم خودشون اگه لطفا تا اینکه برنامه ما به پایان برسه چه نکاتی رو باید رعایت بکنن. من یک نکته دیگه هم عرض بکنم در مورد ماسک. ببینید، ماسک در مواردی که این نوع حادثه ها داریم، دو نوع کاربرد مهم ما ازش انتظار داریم. وقتی که مواد گازی وجود داره مثل SO2، مثل ترکیبات NO2 و ترکیبات دیگه‌ای که با کلور میتونه درست بشه، ماسک های معمولی و ماسک N95 قدرت کنترل اون گاز را نداره. اینا باید از ماسک های مخصوص با زغال فعال استفاده بشه. اما ماسک 95 توانایی گرفتن غبار رو داره و اون یک بحث دیگه ای هست که در بعضی موارد میشه حداقل بگیم یک مقداری از مشکلات رو کمتر بکنه. خواستم این اول مشخص بشه. و ما لیست بزرگی از کارهایی که اگر ما بودیم میخواستیم اونو برنامه‌ریزی بکنیم و چطور میباید اونو عملیاتی میکردیم میذاشتیم. من یه نکته دیگه هم تو این قسمت مسئولین بگم که خیلی مهمه. مسئله آب اون منطقه، آبی که به مردم داره داده میشه میتونه آلودگی به گازها پیدا بکنه. اگر آبهای سطحی دارن استفاده میکنن، اینا رو باید کنترل کنن و به جای اون آبهای با بطری و آبهای تمیز به مردم بدن. من از بقیه صرف نظر میکنم، ولی به قسمت مردم چند تا تیکه خیلی به نظر من مهمه. یک، کسایی که بیماری های مزمن ریوی و قلبی دارن، مهمترین چیز اینه که اگر میتونن از منطقه برن بیرون برن، اگر نمیتونن داروهاشون رو مرتب استفاده کنن. الان زمان این نیستش که فکر کنم من به دارو نیاز ندارم. این بسیار بسیار اهمیت داره. ببخشید. بیماران قلبی هم همینطور. در مورد بیماری های مزمن دیگه هم باید توجه خاص کرد. بیماران دیالیزی باید براشون برنامه‌ریزی کرد که اینا توی این داستان چیکار باید انجام بدن. بیماران دیابتی مهمن، بیماران مبتلا به ایدز مهمن، بیماران مبتلا به بیماری های اعصاب مهمن. اینا بسیار بسیار مهمه و باید توجه خاص بشه و حداقل مردم میتونن به خودشون کمک کنن، داروهاشون رو تا جایی که میشه استفاده کنن. اگر نیاز به تجدید دارو دارن برن تجدید بکنن و به اندازه کافی دارو داشته باشن. دومین چیز اینه که بفرمایید. دومین چیز اینه که این صحنه‌ها صحنه‌های تماشایی نیست. مردم به جای اینکه تو خونه بمونن و تا جایی که امکان داره خودشون رو از معرض تماس با این مواد شیمیایی و دود جدا بکنن، نباید بیان بیرون و بخوان فیلم بگیرن یا بخوان تماشا بکنن. این نکته بسیار مهمه. جاهای به قول اینا سیف هاوس یا جاهایی که خونه‌های با اطمینان بیشتر هست باشید. تا جایی که میشه بیرون نیاید و اگر بیرونم میاید تا جایی که امکان داره سعی بکنید حفاظت بکنید از پوستتون. پوست باید بعد از اون شسته بشه، صورت شسته بشه، چشم باید شسته بشه. این تنها ریه نیست، تمام اعضا. دکتر سعیدی ببخشید، من همین سوالم بود، آیا این از طریق تماس و چشم و گوش و اینا هم میتونه آسیب وارد بکنه این مواد ریزگردها؟ تمام مواد شیمیایی که داریم در مورد صحبت میکنیم احتمال آلودگی پوستی، واکنش‌های پوستی، احتمال آلودگی چشم و ارگان‌های مختلف رو داره. اگر کسی مجبور شد بره بیرون، وقتی اومد خونه با آب و صابون باید خودش رو بشوره، باید شستشو بده و تمام لباسایی هم که تو تنش بود توی کیسه بذاره یه گوشه‌ای و استفاده نکنه.
چون همه اینا باعث آلودگی داخل خونه و انتقالش به افراد میشه. خیلی ممنون از توضیحات و نکات خیلی خوبی که گفتین. امیدوارم بینندگان این برنامه رو به همه دوستا و آشنایشون بفرستن و ما هم در جاهای مختلف اینو شیر میکنیم که مراقبت از شرایط سلامت در این موقعیت ها خیلی مهمه. دکتر میرسیدی، وضعیت بیمارستان ها الان خیلی حاده، واقعا صدها نفر در هر بیمارستان به دارو و مواد کمکی اولیه دسترسی احتمالاً ندارن، شلوغ، کمبود نیرو داریم. البته این هم اشاره کنم وقت ما متاسفانه تموم داره میشه، چند دقیقه بیشتر نمونده. اگه به طور خلاصه آیا داروهایی هست که مردم خودشون بتونن تهیه بکنن؟ اصلا وضعیت دارو در ایران چجوری در اون منطقه در این روزها اطلاعی دارین در این مورد؟ ببینید، اولا مردم نیاز است دارو تهیه بکنن. این توصیه نیست که باید بشه. باید داروخونه ها و مسئولین و توزیع در شرایط بحرانی و دولت انجام بده. من میفهمم که دولت کارآمد نیست، اما خطر این که مردم خودشون داروهای نابجا استفاده بکنن به نظر من خطر کمتری از نابسامانی حکومتی نیست. و کاری که توصیه میکنم و سرعت اون فاصله کم زمانی شما میتونم عرض بکنم این که ما پزشکان بسیار خوبی در ایران داریم و کسانی داریم که میتونن، امکان این دارن که کمک بکنن و بتونیم این مشکل رو حل کنیم. درود بر شما. امیدوارم که مسئولین از این متخصصین عزیز استفاده بکنن. واقعا در این 2-3 روز من دیدم صدها مطب و مراکز مختلف درمانی اطلاعیه دادن که به طور داوطلبانه به بیماران کمک میکنن برای پست ریهاب و غیره. دکتر، من نمیخوام بیشتر حرف بزنم چون حرفای شما مهمتره. در این 1-2 دقیقه آخر نکات دیگه هست که شما بفرمایید. من واقعا میخوام تشکر بکنم از پزشکا و افرادی که الان تو منطقه هستن، آتش نشانان و کسای دیگه‌ای که خدمات دارن میدن. تو این موقعیت با نبود تجهیزات لازم کمک کردن به عزیزان کشور یک افتخاره و ما هم به اون کسایی که دارن این کارو میکنن افتخار میکنیم. درود بر شما. امیدواریم که این تأثیرات فعالیت‌ها و کارهای داوطلبانه مردم ما در سراسر کشور درس عبرتی بشه برای مسئولین بی وجدان این حکومت که لااقل عده‌ای که هنوز جا داره به خودشون بیان و بتونن جدای از این که پیشگیری بکنن از همچین حوادثی، لااقل اگه اتفاقی پیش اومد که حالا به دلیلش کار نداریم بتونن به خوبی مدیریت بکنن. خب خیلی ممنون دکتر میرسیدی، ما نکات خیلی خوبی را گفتین. فقط یک سوالی که من در ذهنم مونده، آیا تأثیرات طولانی مدت هم این مواد و ریزگردها روی سلامتی دارن؟ سوال بسیار خوبی کردید و متاسفانه بله دارن و برای همین حفاظت مردم بسیار بسیار مهمه. ریزگردها و گازهای شیمیایی میتونن تأثیرات مزمن از جمله بیماری‌های مزمن ریوی، قلبی، سرطان‌ها به وجود بیارن که امیدوارم برای مردم ایران پیش نیاد. خیلی ممنونم از شما. ممنون که به این برنامه تشریف آوردین. در این وقت کوتاه آماده کردن و تهیه این برنامه چندان آسان نبود دوستان. منم قرار نبود این برنامه ضبط بشه، ولی خب به خاطر همدردی و همدلی با شما عزیزان از دکتر میرسیدی تقاضا کردم که تشریف بیارم و امیدوارم که این نکات رو جدی بگیرید دوستان. سلامتی، همونجوری که دکتر میرسیدی هم اشاره کردن، شما با 2 ساعت واقع شدن در اون شرایط میتونید آسیب‌هایی به سیستم تنفسی و قلب و عروقتون وارد بشه که تا چندین سال مسائل بزرگتری برای شما به همراه داشته باشه. در اینجا ضمن تشکر مجدد از شما و آرزوی سلامتی برای همه عزیزانی که در این منطقه حضور داشتن و به نحوی درگیر این مشکلات انفجار بندر عباس هستن، امیدوارم که هرچی سریعتر بهبودیتون رو به دست بیارین و اگه سوال خاصی نکته‌ای داشتین دکتر سعیدی، من اینجا قولشو میگیرم که هموطنان بفرستم برای منم برای شما بفرستم که کمکی بکنیم لااقل از راه دورم. سپاسگزارم از وقتی که به من دادید. مرسی، خیلی ممنون. خب در اینجا به اتفاق مهمان برنامه دکتر مهدی میرسیدی از فلوریدا با شما عزیزان خداحافظی میکنیم تا برنامه بعد و هفته بعد. مواظب
سلامتیتون باشین. شب و روز خوش. خدا نگهدار.